درود به هنرجوهای عزیزم. قراره با هم این تاپ بسیار زیبا رو ببافیم که باز این رو هم میتونید ادامه بدید، به شکل پیراهن در بیارید. بافت از کمر شروع میشه، با این موتیف ها شروع میشه، بعد میریم قسمت پشت رو میبافیم، بعد قسمت جلو رو اتصال میدیم و بعد ادامه کار دور تا دور به این حالت چیندار میسته. من این پایه های بلند 4 تاییم رو 12 رج ادامه دادم. شما میتونید بیشتر، میتونید کمتر، هر جور که خودتون صلاح میدونید. بریم با هم آموزشش رو بی معطلی ببینیم. قبل از دیدن آموزش کلید سابسکرایب فراموش نشه که بزنید روش تا عضو کانالم شید و دسترسی به تمام آموزش های رایگان رو داشته باشید. بریم با هم ببافیمش. فقط عزیزان من یه نکته ای رو اینجا خدمتتون بگم. در حین معرفی کانوا من گفتم که با کانوای آلیز دیوار رنگش به این صورتی نمیخورد، بنابراین کل بافت رو من با کانوای غزال بیبی که کتان هستش بافتم و برای من 4 کلاف کانوا برده برای این تا برای سایز 38 تا 40. خب ببینید برای بافت موتیفش من میام از یارن آرت فلاورز استفاده میکنم که چند رنگیه و برای بافت کارمون، زمینه کارمون، من از آلیز دیوا دارم استفاده میکنم که سیلکی هستش و بعد با قلاب شماره 1 تا 3 که من کلن همه رو دارم با قلاب شماره 3 میبافم. من این باندش رو گم کردم ولی همین یارن آرت فلاورز هست، جفتش رو دارم با 3 میبافم چون ضخامت نخاش یکیه. میبینید رنگش هم 382 هست کالرش و 100 گرمه، 350 متره. بریم ببافیم. خب اول از همه ما باید موتیف ببافیم. ببینید به اندازه دور کمر ما باید این موتیف ها رو ببافیم. باید از این، من برای خودم نمیگم باید چون باز بستگی به دست داره، شاید 8 تا بشه، شاید برای شما 10 تا بشه. مثل من باید 10 تا از این موتیف ها ببافم. در ابتدای کار میام یک حلقه جادویی میزنم و 3 تا زنجیر، 1 2 و 3، مدل 1 پایه بلند. حالا شروع میکنم به بافت پایه، زدن پایه های بلند. 3 4 5 6 7 8 تا 16 تا. خب من 16 تا پایه بلند رو بافتم. نخ رو از پشت میکشم، میام به سومین زنجیر این رو هم میگیرم، به این شکل بس میزنم. حالا میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم، همینجا میام شروع میکنم به یه نخ روی قلاب یه دونه در میارم، دوباره به همین شکل. این میشه دومین بار و این میشه سومین بار. من الان 7 تا نخ روی قلاب دارم، روی همش یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. میام حالا روی بعدی، اینجا رو یادم نره چون اون 3 تا زنجیره بود. این قسمت ما 16 تا داشتیم پایه، پس بعد 16 تا از این فندقی ها داشته باشیم. دوباره یه دونه، 2 دور و 3 دور. دوباره میام به این شکل یکی میکنم و یه تک زنجیر. میرم روی بعدی. ببینید نخ روی قلاب، یه دور، 2 دور و 3 و یک میکنم، یه تک زنجیر. یه بار دیگه نخ روی قلاب، یه بار، 2 بار و 3 بار.
با هم یکی و یه تک زنجیر. دوباره نخ روی قلاب، 1 2 و 3 و بعد با هم یکی و یک تک زنجیر. به همین ترتیب تا انتها میبافم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام اینجا یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت بالا سر پایه رو میزنم، حالا میام وسط این تک زنجیره و یک بست میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، میخوام پایه های بلند به صورت نیمه 4 بار انجام بدم. 1 2 3 و 4 و حالا با هم یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، میام دوباره مابین این 2 تا 1 2 3 و 4 و حالا یکی میکنم. 2 تا زنجیره، دوباره میرم این قسمت، 1 2 3 و 4 و با هم یکی میکنم. 2 تا زنجیر، دوباره 1 2 3 و 4 و با هم یکی. 2 تا زنجیره و تا انتها به همین شکل میبافم. خب من بافت رو تا انتها انجام دادم. حالا برای زدن بست میام به جای 2 تا زنجیره یک پایه متوسط میبافم و میام به این قسمت به این شکل یکی میکنم به جای 2 تا زنجیره، چون میخوام از همینجا کار رو شروع بکنم. میام 4 تا زنجیره میزنم، معادل یک پایه دوبل، 2 دور نخ، یک پایه دوبل دیگه میبافم، دوباره 2 دور نخ، یک پایه دوبل دیگه بافته میشه. میام ما بین این 2 تا روی این 2 فضای 2 زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. ببینید الان من این 3 تا پایه دوبل رو که بافتم، وقتی برمیگردم این قسمت رو تکمیل میکنم. 3 تا پایه بلند بافتم، حالا میام توی این فضای 2 زنجیره 3 تا پایه متوسط میبافم، 1 2 و 3. دوباره میام داخل این فضای 2 زنجیره 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، میام اینجا 3 تا پایه دوبل میبافم، 1 2 و 3. 2 تا زنجیره، دوباره 2 دور نخ روی قلاب و میام 1 2 و 3 به این شکل. دوباره میام اینجا 3 تا پایه بلند، 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. 3 تا پایه بلند، 2 و 3 و دوباره 2 دور نخ روی قلاب، 3 تا پایه دوبل، 2 تا زنجیره، دوباره 2 دور نخ، 1 2 و 3. به همین شکل ادامه میدم.
خب ببینید تا انتها بافتم، به انتهای کار رسیدم. میام 2 دور نخ، میام اینجا 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم، میام به 4مین پایه زنجیرم 1 بس میزنم. یه تک زنجیره، یه مقدار نخم رو بیشتر میکشم بابت اینکه میخوام حالا اتصالش رو به این قسمت بهتون بگم چجوری اتصال بزنید. خب ببینید دوستان، من این نخ سوزن کردم. حالا میخوام به این قسمت از روی کار ببینید، میام به این شکل توی این فضای 2 زنجیره به این شکل میگیرم، به این حالت. این اولش یه کوچولو سخته. میام اینجا از فضای 2 زنجیره این قسمت هم به این شکل میگیرم. این بافته این قسمت جلو. حالا به این شکل نگه میدارم. میام این قسمت رو میگیرم، الان ببینید اینجا میام اینجا و به این شکل میام داخل این قسمت، به این شکل میگیرم. حالا میام روی بعدی، دوباره از این قسمت به اینجا، دوباره از اینجا میام این قسمت، باز ببینید میام از اینجا به این قسمت، دوباره از اینجا نخم رو میارم اینجا، باز به این حالت میگیرم، از اینجا به این شکل، دوباره به این حالت، باز از اینجایی که این نخ رو عبور دادم میگیرم، دوباره و میام اینجا، دوباره میام به این شکل، به این حالت میبافم، میدوزم، یعنی در واقع ببینید یه مقدار که میکشم به این شکل جمع میشه. پس تا انتها انجام میدم، برمیگردم. خب ببینید دخترها، من کامل دور تا دور بافتم. حالا هر اندازه‌ای که موتیف برای شما اندازه هستش. ببینید از اینجایی که این قسمت پایه های دوب ستا و اینجا زنجیرمون بود، میام نخم رو وارد میکنم، 3 تا زنجیره میزنم و همینجا دوباره 2 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. میام یه تک زنجیره میزنم، در واقع 3 تا پایه. ببینید اینجا فاصله، پس میام دوباره 3 تا پایه بلند دیگه، فاصله بین 3 تا پایه دوب و 3 تا پایه بلندم رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم. ببینید ما بین این قسمت میام اینجا و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره، میام این وسط و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا
3 تا پایه بلند، یه تک زنجیره، دوباره میام توی این فضا، 3 تا پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره، میام اینجا این قسمت، سه تا پایه بلند، یه تک زنجیره، دوباره میام اینجا، یه تک زنجیره و به همین ترتیب دور تا دور ادامه میدم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام این قسمت، یه تک زنجیره میزنم، میام به سومین زنجیره، به این شکل میگیرم و یک بس میزنم. ببینید الان اینجا روی این موتیف 1 2 3 4 5 6 تا ما 3 تا پایه‌ای داریم. 10 تا موتیف من داشتم، پس ما 60 تا از این 3 پایه‌ای ها داریم. حالا در رج 2 من میام 1 2 3 تا زنجیره و یه زنجیره برای فاصله. این 3 تا زنجیره پایه بلندم هست و در انتهای کار میام 2 تا پایه بلند دیگه اینجا میبافم و این رو کامل میکنم. میام تو این فضای تک زنجیره و 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3، یه تک زنجیره، دوباره میام این قسمت، 1 2 و 3، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام دوباره 3 تا پایه بلند، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، به همین ترتیب دور تا دور ادامه میدم. خب ببینید دوستان تا انتها من بافتم، تک زنجیرم رو زدم. ببینید اینجا الان این 3 تا زنجیره اولیه‌ام بود، میام اینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. ببینید کار رو. برای رنج بعد من میام این داخل یک بست میزنم، 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند و دوباره میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم. در واقع هر میزان ارتفاعی که خواستم ببافم این رج 2 و رج 3 تکرار میشه. رج اول که پایه هامون بود بافتیم، رج بعد ما اومدیم اینجا 3 تا زنجیره و یه تک زنجیره زدیم و اینجا شروع کردیم و اومدیم اینجا پایان بود. در این رج میایم داخل این تک زنجیره و 3 تا پایه بلند رو میبافم، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت و 3 تا پایه بلند رو میبافم، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا و 3 تا پایه بلند رو میبافم، دوباره بافت رو ادامه میدم، یک بار دیگه بهتون نشون میدم و دوباره تکرار هست و بعد من میبافم، بهتون میگم چند رج من به همین شکل بافت رو ادامه میدم. خب ببینید عزیزان من دوباره به انتهای کار رسیدم. ببینید من الان اینجا روی سومین زنجیره که بستم رو بزنم، دوباره باید 2 رو شروع بکنم، یعنی 1 2 3 4 تا زنجیره بزنم که 3 تاش معادل پایه بلند، یه تک زنجیره که وقتی برمیگردم اینجا 2 تا پایه بلند بعدیم رو ببافم و دوباره میام این داخل و 3 تا پایه بلند میبافم، دوباره یه تک زنجیره و میرم داخل بعدی. به همین ترتیب من بافت رو ادامه میدم. حالا بهتون میگم چند رج بافتم، به چه ارتفاعی بافتم. دوباره پس رج 2 و 3 هی تکرار میشه. بافت رو انجام میدم، برمیگردم. درود دخترا، نگم براتون آماده دارم میکنم یک بلوز فوق‌العاده خوشگل و جذاب. این موتیفش رو ببینید چقدر خوشگله. دارم این آموزش رو براتون ضبط میکنم.
حالا مراحلش رو همینطوری که دارم میبافم استوری میکنم و بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 رنج بافتم. حالا میخوام قسمت پشت و جلو رو از هم جدا بکنم و جدا جدا ببافم. من 30 تا برای قسمت پشت دارم، 30 تا بافتم برای قسمت جلو. 60 تا داشتم، 60 تقسیم بر 2 میشه 30. حالا برای جدا سازی میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره 3 پایه بلندم رو میبافم. الان داریم قسمت پشت رو میبافیم. یه تک زنجیره، دوباره میام 3 تا پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره و 3 تا پایه بلند، تک زنجیره، بافت رو ادامه میدم تا بهتون بگم تا کجا. به این شکل میبافم. خب ببینید من 28 تا از این ستایی ها بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 و 28 تا. میام روی این تک زنجیره آخر یک پایه بلند میبافم. در واقع که داریم الان قسمت پشت رو میبافیم و جلو داریم مجزاش میکنیم، این میشه در واقع رج یکمون. برای رج 2 میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام روی این تک زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت 3 تا پایه بلندم رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 3 تا پایه بلند و تک زنجیره. ادامه میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. تک زنجیرم رو میزنم، میام اینجا 3 تا پایه بلند رو میبافم و میام به سومین زنجیره از این 3 تا به سومیش یک پایه بلند میزنم. در واقع من اینجا الان 27 تا پایه بافتم. از اینجا تا این قسمت کم شد. دوباره میام تکرار میکنم، 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میخوام کم کنم، پس میام این قسمت و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا و 3 پایه بلند. دوباره ادامه میدم. باید هی رج به رج همین بافت رو تکرار بکنیم تا بهتون نشون بدم تا کجا. دوباره پس ادامه میدم، دوباره قسمت آخر رو بهتون نشون میدم و همین بافت تکرار میشه. ببینید داره به این شکل کم میشه. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. میام اینجا هم 3 تا پایه بلند رو میبافم، یه تک زنجیره میزنم و میام به یک سومین زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند رو میبافم. الان اینجا در این رج پایه های من ستایی ها رسید به 26 تا. دوباره اینجا میشه 25. دوباره به همین شکل هر رج یه پایه از این ستایی ها کم میشه. یعنی دوباره من میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام این قسمت دوباره 3 تا پایه بلند رو میبافم، دوباره یه تک زنجیره میرم این قسمت. پس این بافت رو رج رفت و برگشت ادامه میدم. هر رج یه دونه کم میشه
تا در انتها بهتون بگم باید چند تا از این سه‌پایه‌ای ها بمونه. اگر شما مثل من بافت رو انجام دادید برای سایز مدیوم تا لارج و همین 60 رو دارید، وگرنه مال شما تعدادتون بیشتر یا کمتر هستش. ولی من به این شکل این بافت رو ادامه میدم تا بهتون بگم به چه شکلی. خب ببینید عزیزان، من به اون ارتفاعی که خواستم بافتم، منتها نه با اون کانوا. حس کردم اصلا به این رنگ نمیاد. از کانوای سفید استفاده کردم، غزال بیبی کتان که 165 متر 50 گرم هستش و 2 تا رنگ سفید داشت که من از این کالرش 3410 استفاده کردم که به این زمینه هم نزدیک باشه. من همون 14 تا رو بافتم. ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا. حالا ما باید این 14 تا رو به اون ارتفاعی که برای حلقه آستینمون هست ما باید ادامه بدیم. من تقریبا ارتفاع 17 سانت برای من کافیه. من الان اینجا بخوام علامتش بزنم ببینم کجا 17 سانت میشه، میبینید من باید این مقدار ببافم تا اینجا. این هم که حلقه آستینم هستش، این 17 سانت من. ببینید پس باید همین 14 تا پایه رو به همین شکل رفت و برگشت ادامه بدم. حالا بهتون نشون میدم چطوری. خب ببینید اینجا من الان میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم که این یک پایه بلنده، این یه تک زنجیره فاصله. میام اینجا شروع میکنم به بافت 3 تا پایه بلندم. پس به این شکل بافت رو ادامه میدم. دوباره یه تک زنجیره و میام این قسمت و 3 تا پایه بلند رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا و 3 تا پایه بلند رو میبافم. تک زنجیره ادامه میدم تا برسم این قسمت. خب ببینید ما از اینجا الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا داریم. دوباره رج بعد 14 تامون تکمیل میشه. من الان میخوام برسم به این قسمت پایه بلند، پس میام یه تک زنجیره برای فاصله و میام روی سومی زنجیره یک پایه بلند میبافم. 3 تا زنجیرم رو میزنم، کار رو برمیگردونم، میام داخل این قسمت که یه تک زنجیره زده بودیم 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. پس به این شکل 3 تا پایم تکمیل شد. دوباره یه تک زنجیره میزنم و میرم داخل فضا و بافت رو 3 پایه رو انجام میدم. دوباره بافت رو ادامه میدم برسم به انتهای کار و دوباره دورج تکرار میشه تا اون ارتفاعی که شما میخواین برای حلقه آستینتون. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، باز به انتهای کار میرسم. میام اینجا 1 2 و 3 تا پایه بلند رو میبافم. این بار شد 14 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. دوباره میام برای رج بعد که گفتم این دورج تکرار میشه 4 تا زنجیره میزنم، 3 تا که معادل یک پایه بلند، یه تک زنجیره برای فاصله. دوباره میام این قسمت، میام اینجا و 3 تا پایه بلند رو میبافم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت 3 پایه بلند. باز به این ترتیب در این رج ما 13 تا پایه داریم. دوباره میبافم، برمیگردم، دوباره رج بعد 14 تا داریم. به همین شکل به اون ارتفاعی که میخوام میبافم و برمیگردم. خب ببینید من به 14 تا پایه رسوندم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14 تا. حالا برای ادامه کار اگر به اون ارتفاع نرسیدیم، یعنی حلقه آستین ما هنوز تموم نشده، باید همین رو تکرار کنیم. یعنی این دورج رو همینطور تکرار میکنیم، همین تعداد 14 تا
بمونه. در واقع عرض کار من الان برای این کار 24 سانته. حالا شما باید نگاه کنید متناسب به اون کارتون. اگر این 24 سانت براتون کافیه. شاید بخواید کوچیکترش بکنید، شاید بخواید بزرگتر بکنید. تا هر جایی که احساس کردید براتون کافیه، از اونجا به بعد ثابت صاف میرید بالا. من تا اینجا بافتم، از اینجا به بعدش رو حالا ادامه میدم چون میخوام با قسمت جلو یکی بشه. حالا قسمت جلو رو شروع میکنم و بعد دوباره پشت رو همین رو ادامه میدم. خب برای قسمت جلو ببینید اینجا من میام این یه دونه رو فاکتور میگیرم، یعنی در نظرش نمیگیرم. میلم رو بر میدارم، از همین قسمت تک زنجیره نخم رو وارد میکنم و 3 تا زنجیره میزنم. میام حالا این قسمت، پس اینجا موند، حالا میام اینجا و 3 تا پایه بلندم رو میبافم. یه تک زنجیره میزنم، میرم و تک زنجیره بعدی. دوباره سه تا پایه بلند میبافم. دوباره تک زنجیره و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره تک زنجیره و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره. ادامه میدم، انتهای کار رو بهتون نشون میدم. خب به انتهای کار دارم میرسم، تک زنجیرم رو زدم. دوباره میام اینجا نگاه میکنم، ببینید باید این رو جا بذارم. پس میام اینجا روی این تک زنجیره 3 تا پایه بلندم رو میبافم، 2 و 3 و میام این قسمت یک پایه بلند و این یه دونه بافته نمیشه. در واقع من الان 28 تا گل بافتم. الان میشمرم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 و 28 تا. حالا میام اینجا دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و میام داخل این تک زنجیره دوباره 3 پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میام روی بعدی. 28 تا به خاطر اینکه 2 تا هم از این طرف و اون طرف گلمون گرفته شد. دوباره یه تک زنجیره و ادامه. بافت رو ادامه میدم. خب در رجسته هم تعداد گلای من به 26 تا میرسه. الان میام این قسمت بعد تک زنجیره دوباره گلم رو میبافم، 1 2 و 3. یه تک زنجیره یه تک زنجیره نداریم، میرسیم به این قسمت پایه بلند به این شکل میبافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم رج 4. دوباره میام اینجا گلم رو اجرا میکنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، دوباره گل بعدی. در رج 4 تعداد گلای من به 25 تا میرسه. اگه مثل من بافته باشید، مال شما ممکنه تعدادش بیشتر یا کمتر باشه. پس این رج رو هم میبافم. ببینید داره از دو طرف کم میشه. در واقع من الان به این شکل بگیرم، الان بافت من داره از دو طرف، یعنی حلقه آستین داره کم میشه. این رج که تموم بشه ما باید قسمت جلو رو 2 قسمت بکنیم.
یکی این قسمت میره بالا، یکی اینجوری میره بالا و اولش یه مقداری حالت هلال برای اینکه ایجاد بشه به این شکل ایجاد میکنیم و بعد این قسمت رو باید صاف بریم ولی حلقه آستین رو باید ادامه بدیم. پس این رج رو هم میبافم. خواستم یه توضیح کلی بهتون بدم که براتون جا بیفته و بعد برمیگردم. به انتهای رج 4 دارم میرسم. دوباره این گل که تشکیل شد یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا، دوباره گلم و میام این قسمت روی سومین زنجیره پای بلند رو میزنم. خب الان ما میخوایم، الان اینجا قسمت پشت کاره، میخوایم بریم جلوی کار. جلوی کار میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. از 25 تایی که دارم 9 تاش رو میبافم. پس حالا این قسمت سمت راست رو ما میخوایم ببافیم. پس میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت، این گل اولم. پس بعد 4 رج میایم تفکیک میکنیم دو طرف کار، قسمت جلو رو یه تک زنجیره. الان این قسمت حلقه آستینم هست، این قسمت یقم هست جلوی کار. دوباره 1 2 و 3 میام یه تک زنجیره میزنم. الان 2 تا گل شد، پس 9 تا گل میبافم، برمیگردم باز بهتون نشون میدم. خب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا گل بافتم. میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت، نهمین گل رو هم میبافم. بدون هیچ گونه تک زنجیره‌ای میام این قسمت و یک پایه بلند. خب تفکیک شد، کار رو میخوام برگردونم. پس میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. میام این بار 8 تا گل بافته میشه، یه گل کم میشه. یه تک زنجیره، دوباره یه تک زنجیره میبافم. خب میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت گلم رو تشکیل میدم، 2 و 3 و حالا میام این قسمت پایه بلندم رو میبافم. الان شد 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و میام این گل رو کنار میزنم، دوباره توی تک زنجیره 3 تا پایه بلند. اینجا تعداد گلای من به 7 تا میرسه. به انتهای رج رسیدم، یه تک زنجیره میام اینجا، 3 تا پایه بلندم رو میبافم یا همون گلم رو و میام این قسمت یک پایه بلند. ببینید الان 7 تا دارم، 1 2 3 4 5 6 و 7 تا. ببینید الان از اینجا به بعد من دیگه برای یقه نمیخوام کم بکنم، فقط قسمت حلقه آستین کم میشه. پس از این جهت ما کم نمی کنیم. الان اینجا قسمت روی کار هستش، ببینید نخ اضافه پشت کاره. میام اینجا این بار 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میخوام دیگه اینجا کم نشه. کارو برمیگردونم، میام اینجا و 3 پایه بلندم رو میبافم، 1 2 و 3 یه تک زنجیره، دوباره میرم بعدی، 1 2 و 3 یه تک زنجیره، میرم بعدی، 1 2 و 3 یه تک زنجیره، میرم بعدی،
1 2 و 3 یه تک زنجیره. بعدی 1 2 و 3 یه تک زنجیره. میرم بعدی 1 2 و 3. الان 1 2 3 4 5 6 تا شد. الان اینجا قسمت حلقه آستینم هستش، پس باید کم کنم. میام این قسمت روی سومی زنجیره پای بلند رو میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم، میام روی این قسمت تک زنجیره 3 تا پایه بلند میبافم. یه تک زنجیره. دوباره میرم بعدی. تک زنجیره. دوباره میرم بعدی. میبافم. بافت رو ادامه دادم. ببینید الان این قسمت جلوی کار، این قسمت یقه است. پس میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت. اینجا یه تک زنجیره زده بودیم، 4 تا زنجیره. این زنجیرمون برای فاصله بود. 3 تا پایه بلند داخلش میبافم. 2 و 3. دوباره میام رج بعد. تکرار این 2 رج هستش. میام دوباره 1 از این قسمت نمیخوام اضافه بشه. ببینید الان باز 6 تا شد. 1 2 3 4 5 6 تا. پشت کار میشه 5 تا، دوباره 5 تا بافته میشه. پشت کار 4 تا، دوباره 4 تا بافته میشه. پشت کار 3 تا، دوباره 3 تا بافته میشه. حالا با هم میبافیم. پس دوباره من نمیخوام اینجا کم بکنم، پس اینجا میشه 1 2 3 4. میخوام پشت رو ببافم. الان اینجا 1 2 3 4 5 6 تا داریم، پس حالا باید بشه 5 تا. میام اینجا، دوباره میام این قسمت 1 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره. میرم بعدی. ادامه میدم. خب ببینید دوباره اینجا حلقه آستینه باید کم بشه. میام این قسمت روی سومی زنجیره پایه بلند. دوباره میشمرم 1 2 3 4 5. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. اینجا کم میشه، پس دوباره میام اینجا کلم رو تشکیل میدم. دوباره میبافم. همین 5 تا باید باشه. ببینید الان 1 2 3 4. دوباره این قسمت یقه هستش. میام یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت. نمیخوام کم کنم. 1 2 و 3. این از 5 تا. دوباره اینجا نمیخوام کم کنم، پس 1 2 3 4. کار رو برمیگردونم. میام همینجا دوباره اینجا این بار در پشت کار. ببینید این قسمت پشت کاره. کم میشه تعداد، از 5 تا میشه 4 تا. پشت جلوی کار دوباره اون 4 تا رو ما باید ببافیم. پس تک زنجیره کار رو میبافم. ببینید شد 4 تا. میام اینجا به سومین زنجیره یک پایه بلند میبافم. الان این قسمت حلقه آستینه، این قسمت جلوی کار هستش، یقم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی کار. این بار باز باید 4 تا رو ببافم. پس میام اینجا. الان اینجا باز کم میشه حلقه آستینم. همون 4 تا رو باید ببافم. میبافم. خب ببینید 1 2 3. اینجا میام یه تک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت 3 تا پایه بلندم رو میبافم.
این شد 4 تا. دوباره ببینید الان این قسمت یقه هستش. میام این بار باید کم بشه 3 تا. پس 1 2 3 4 تا زنجیره کار رو برمیگردونم. 1 2 3 تک زنجیره. دوباره 1 2 3 تک زنجیره. 1 2 3 و میرسم برای حلقه آستین. روی سومی زنجیره میام پایه بلند. شد 3 تا. در پشت کار این قسمت میشه حلقه آستین کم و این قسمت همون افزایش داریم، به همون شکل باقی میمونه. دوباره 3 تا زنجیره. باز باید این 3 تا پایه رو جلوی کار ببافم. میام این قسمت، دوباره بافت رو انجام میدم. باز انتهای کار بهتون نشون میدم. خب ببینید اینجا رو بافتم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت که مال یقه هست 3 تا پایه بلند رو میبافم. در رجع پشت کار دیگه این 3 تا رو ما باید نگه داریم. رجع پشت کار میشه 2 تا، دوباره اینجا میشه 3 تا، دوباره میشه 2 تا، دوباره میشه 3 تا. هر تعداد رجعی که برای پشت بافتید باید اینجا هم ببافید تا برسه به این قسمت، به پشت کار. پس حواستون باشه هر تعداد رجعی که اینجا میبافید برای ادامه کار این قسمت سمت چپ هم باید باز به همین شکل ببافید. پس میام 1 2 3 4 کار رو برمیگردونم. میام اینجا 2 و 3 یه تک زنجیره. دوباره 1 2 و 3. ببینید الان اینجا 2 و میام این قسمت روی سومین زنجیره یک پایه بلند میبافم. میام 3 تا زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. میام این قسمت. ببینید الان اینجا شد 2 تا. پشت کار جلوی کار 3 تا زنجیره. میام روی این قسمت 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که گلم تکمیل بشه. یه تک زنجیره میرم رو بعدی. یه تک زنجیره میام این قسمت گل بعدی. پس این دو رج تکرار میشه. ببینید الان شد 3 تا. دوباره میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. میام این قسمت گلم رو تشکیل میدم. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا گلم و بعد میام روی سومین زنجیره پای بلندم رو میبافم. ببینید شد 2 تا. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. میام اینجا دو تا پای بلند دیگه یه تک زنجیره. دوباره گلم یه تک زنجیره و دوباره بافت 3 پایم که همون گلم. ببینید
هر تعداد رجی که لازم بود شاید با این 4 رج کار شما تموم بشه. همین قسمت روی کار ما میایم اینجا رو یه تک زنجیره میزنیم و نخ رو کات میکنیم. حالا من بافت رو ادامه میدم، پشت رو ادامه میدم ببینم چقدر به هم میخواد برسه، چه ارتفاعی میشه برای حلقه آستین من و بعد برمیگردم بهتون این قسمت سمت چپ رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من این سمت رو بافتم، حالا میخوایم این سمت رو ببافیم و برای حلقه آستین تقریبا 21 سانت شده. اگر اینجوری هم بگیریم 21 سانت. بریم برای بافت این سمت. حالا از اینجا ما میایم 5 تا از این گل ها رو میشمریم. 1 2 3 4 5. میام از این قسمت نخ رو وارد میکنم. این سمت هر تعداد گلی که داشتیم، اینجا 9 تا داشتیم، پس باید این قسمت هم 9 تا داشته باشیم. وسط ما 5 تا گل باقی میمونه. پس میام، مال شما ممکنه 6 تا باشه، ممکنه کمتر باشه. این دیگه بستگی به اون تعداد گلایی داره که برای شما ایجاد میشه. میام 3 تا زنجیره اول رو میزنم، میام این قسمت و شروع میکنم به بافت گل. از دو طرف الان باید کم کنیم، هم از حلقه و هم از یقه. تک زنجیره ادامه میدم و انتهای کار رو بهتون نشون میدم. خب 9 تا گلم رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. حالا میام بدون هیچ گونه تک زنجیره زدنی میام روی سومی زنجیره، این کاری که برای این سمت انجام دادم. حالا دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. این بار گلای ما 8 تا میشه. پس بعد از زدن 3 تا زنجیره میام اینجا و شروع میکنم به بافته. 3 تا پایه بلند، تک زنجیره، دوباره 3 تا پایه بلند، در واقع بافت گلم، تک زنجیره، بافت رو ادامه میدم. خب ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 تا و حالا میام بدون هیچ گونه تک زنجیره زدنی روی سومی زنجیره میام به این شکل میگیرم و پای بلند میبافم. دوباره 1 2 3 کار رو برمیگردونم، دوباره میام این قسمت تک زنجیره و 3 تا با گل رو میبافم. دوباره تک زنجیره و دوباره ادامه کار و این بار باید 7 تا داشته باشم. خب اینجا الان شد 1 2 3 4 5 6 7. میام این قسمت پای بلندم رو میزنم. رج بعد 1 2 3 دوباره بافت رو ادامه میدم. الان باید 6 تا گل بشه. بافت رو ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. 1 2 3 4 5 6. ببینید الان این قسمت حلقه آستینه. بذارید الان کامل بهتون نشون بدم. روی کار ببینید الان این قسمت کم کردن حلقه آستینه و این قسمت یقه است و ما دیگه نمیخوایم این قسمت یقه رو بعد از 7 تا که حالا میشه 6 تا نمیخوایم تغییرش بدیم، پس اینجا باید ثابت بمونه. پس من میام
به این شکل این قسمت رو پای بلند میبافم. حالا 1 2 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم همینجا، 2 تا پای بلند دیگه میبافم، دوباره یه تک زنجیره میزنم همینجا، بافت رو ادامه میدم، همون 6 تا باید باقی بمونه، پس میبافم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 تا. میام حالا این قسمت پای بلند رو میبافم. پس اینجا یقمه، این قسمت حلقه آستینه، پس دوباره باید کم کنم. 1 2 3 کارو برمیگردونم، میام اینجا، این بار 5 تا میشه، تک زنجیره، بافت رو ادامه میدم. ببینید 1 2 3 4 5 میام روی سومین زنجیره پای بلند، دوباره این قسمت که یقم هست نمیخوام کم بشه، همونجوری میخوام باقی بمونه. پس 3 تا پایه رو که زدم میام دوباره اینجا و 2 تا پایه بلند، دوباره تک زنجیره، دوباره این قسمت ما باید 5 تا پایه داشته باشیم. گل ادامه میدم. خب بعد از بافت 5 تا گلم 1 2 3 4 5 میام اینجا روی سومین زنجیره 1 2 3 پای بلند، دوباره اینجا حلقه است، 1 2 3 کار برمیگردونم، دوباره ادامه گل، این بار 4 تا دارم، بافت رو انجام میدم، به 3 تا که رسیدم بهتون نشون میدم. پس بافت رو دوباره اینجا 4 تا، دوباره 4 تا، دوباره میام 3 تا 3 تا و بعد بهتون نشون میدم. خب ببینید من به 3 تا گل رسیدم، این قسمت 3 تا 3 تا. حالا دوباره مثل همینجا دیگه نمیخوام کم کنم، پس 1 2 3 4 تا زنجیره میام اینجا، دو سه، یه تک زنجیره، 1 2 3 و یه تک زنجیره و میام این قسمت یک پایه بلند میزنم به این شکل. الان شد 2 تا، دوباره 1 2 3 کار برمیگردونم، میام اینجا 1 2 تا دیگه میبافم، دوباره یه تک زنجیره، میام این قسمت 3 تا گل، دوباره یه تک زنجیره، گل بعدی اینجا یه تک زنجیره داشتیم، 3 تا پای بلند، گلم رو تشکیل میدم. ببینید شد 3 تا، دوباره 1 2 3 4 4 ما به این شکل سمت راست رو بافته بودیم، پس اینجا هم به همین شکل تک زنجیره، تک زنجیره و دوباره روی سومین زنجیره. شد 2 تا، دوباره 1 2 3 کارو برمیگردونم، میام اینجا 2 تا پای بلند دیگه میبافم، یه تک زنجیره، دوباره میام اینجا 1 2 و 3، دوباره یه تک زنجیره و میام این قسمت
2 و 3. یه تک زنجیره و به این شکل این قسمت هم تموم میشه. نخم رو کات میکنم. خب برای دوخت سرشونه قسمت جلو به پشت ببینید یه دونه گل با یه دونه گل، یه دونه گل با یه دونه گل، یه دونه گل با یه دونه گل. پس اتصال از این قسمت میشه. برای قسمت بعدی هم با هم انجام میدیم. فقط این قسمت های جلو رو که خواستین کات کنید یه مقدار نختون رو بیشتر بگیرید برای دوخت قسمت سرشونه. پس میام از این 3 تا زنجیره به این شکل میگیرم، رد میکنم. یک بار دیگه این کار رو انجام میدم جهت محکم کاری. میرم روی گندمی بعدی، این گندمی رو میگیرم با این گندمی. میرم روی بعدی، این گندمی با این گندمی. دونه به دونه کار رو انجام میدم. میام حالا الان این قسمت رو انجام دادم، میام روی این تک زنجیره، این تک زنجیره رو میگیرم با این تک زنجیره به این شکل. دوباره میام روی 3 تا پایه بعدی گندمی به گندمی میگیرم به این شکل و میبافم، میدوزم. دوباره میرسم به این تک زنجیره و این تک زنجیره. دوباره میام روی این و این قسمت. باز همینجا و این گندمی. و دوباره این پایه بلند با این قسمت. یک دور دیگه جهت محکم کاری و بعد نخ رو کات میکنم به این شکل. حالا بریم برای این دور تا دوره تمیزکاری یقه. میام از این قسمت کنار، میام از اینجا، میتونیم نخ رو میام از اینجا، از این قسمت کنار پشت اینجا رو میگیرم و یه تک زنجیره همینجا، یک پایه کوتاه. اینجا میام مارکر رو میذارم که رج این قسمت اول رو گم نکنم. خب میام مارکر رو میذارم این قسمت. حالا میرسم به این قسمت های کناری. ببینید اینجا پای بلند بود، اینجا زنجیرمون بود، دوباره پای بلند زنجیره. میام داخل هر کدوم 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. دوباره میام رو بعدی. 1 2 3. دوباره میام روی این قسمت. 1 2 3. باز میام اینجا. 1 2 و 3. باز میام اینجا. ادامه میدم 3 تا تا برسم این قسمت، اینجایی که تک زنجیره. روی هر کدوم باید یه پایه ببافیم. پس میبافم، برمیگردم. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا میام این قسمت، روی این تک زنجیره یه پایه کوتاه، میام روی باز دوباره یه پایه کوتاه، یه پایه کوتاه روی 3 تا پایه بلندم. دوباره روی این تک زنجیره یه پایه کوتاه، دوباره میام این قسمت. 1 2 3. دوباره یه پایه کوتاه. ادامه میدم. میام دوباره این قسمت و اینجا رو دوباره باز بهتون نشون میدم. دوباره رسیدم این قسمت. روی این 3 زنجیره ها میام 3 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میام اینجا 3 تا.
میام رو بعدی 3 تا. ادامه میدم دوباره تا برسم دوباره این قسمت پشت کار. دوباره روی هر کدوم باید تکی ببافم. پس میبافم تا اینجا، دوباره اینجا رو بهتون نشون میدم. خب دوباره رسیدم به این قسمت. ببینید تا اینجا زدم. حالا میام اینجا روی هر کدوم که پشت کار هست یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام روی این تک زنجیره یک پایه کوتاه. دوباره میام روی این گل، روی هر کدوم یک پایه میبافم. ادامه میدم تا انتها. خب رسیدم به این قسمت مارکر. حالا روی تمام پایه ها یه دونه میبافم. پس میام اینجا این پایه کوتاه، دوباره مارکر رو میذارم روی هر کدوم از پایه ها یه پایه کوتاه بافته میشه. پس دور تا دور به همین شکل باز انتهای کار رو بهتون نشون میدم. ببینید به این شکل پایه های کوتاه میزنم. خب به انتهای کار رسیدم. میام اینجا این قسمت هم یک پایه کوتاه میزنم، نخم رو یه مقدار میکشم، میام حالا اینجا که مارکره این گندمیه این قسمت یعنی بعدیش رو کناریش رو میگیرم به این شکل در میارم بیرون و حالا از این کنار به این شکل گندمی پشتش رو میگیرم و این دایره پایینیش و به این شکل گندمی درست میشه و بعد نخ رو پشت کار پنهان میکنم. خب برای دور تا دور حلقه هم ببینید الان این قسمت ما 3 تا پایه داریم که جا گذاشته بودیم. پس میام از اینجا نخم رو عبور میدم، یه تک زنجیره میزنم، دوباره همینجا یک پایه کوتاه، روی بعدی هم یک پایه کوتاه، روی بعدی هم یک پایه کوتاه. میرسم حالا دوباره به این قسمت ها، به این جاهایی که 3 تا زنجیره این قسمت ها روی هر کدوم میام این قسمت رو من یه گره بزنم میام اینجا یک پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره از زنجیره اول به این شکل برجستگی پشتش رو میگیرم و یک بست میزنم، پیکوت میشه و میام دوباره یک پایه کوتاه همونجا میزنم، دوباره میام رو بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 روی سومین زنجیره از پشت میگیرم و یک بست میزنم و بعد یک پایه کوتاه، دوباره میرم رو بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام از پشت این برجستگیشو میگیرم و یک پایه بست میزنم و دوباره یک پایه کوتاه، دوباره میرم رو بعدی یک پایه کوتاه،
1 2 3 تا زنجیره میام از زنجیره اول به این شکل این برجستگیشو میگیرم و به این شکل بست میزنم و دوباره یک پایه کوتاه. به این شکل دور تا دور رو به همین حالت میبافم. یک پایه کوتاه، 1 2 3 برجستگی پشت و یه بست. دوباره پایه کوتاه. دور تا دور ادامه میدم. خب ببینید من تا انتها بافتم. این قسمت پیکوت رو زدم. حالا از این 3 تا پایه بلند که پایه کوتاه زدم میام روی دومی به این شکل میگیرم. میخوام گندمیم رو اجرا بکنم و بعد میام از این قسمت پایه کوتاه به این شکل میگیرم و عبورش میدم. به این شکل گندمی تشکیل میشه. بریم برای پایین کار. خب برای پایین کار ببینید اینجا که موتیفمون تشکیل شده. میام از این قسمت میگیرم. حالا از جلوی کار یا از پشت کار فرقی نمیکنه. میام به این شکل این نخ رو عبور میدم. میتونید برای محکم کاری به این شکل بگیرید و به این شکل 3 تا زنجیر معادل 1 پایه بلند، 2 تا پایه بلند دیگه میبافم داخلش که بشه 3 تا. میام یه تک زنجیره میزنم ما بین این 3 تا پایه و این 3 تا پایه. این قسمت میام دوباره 3 تا پایه بلند میبافم. 2 و 3. یه تک زنجیره میزنم دوباره ما بین این دوتا گلم 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره میزنم ما بین این دوتا به این شکل میگیرم و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره یه تک زنجیره بین این دوتا گل 3 تا پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا 3 تا پایه بلند. یه تک زنجیره دوباره میام این قسمت و 3 تا پایه بلند، تک زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم دور تا دور. خب به انتهای رج رسیدم. 3 تا پایه رو زدم. یه تک زنجیره میزنم میام به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. ببینید الان من میام اینجا 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند میزنم. میرم دور میزنم میام تو این فاصله 2 تا پایه دیگه میبافم که با این 3 زنجیره بشه 3 پایه بلند. پس در انتهای کار من این گلم رو تکمیل میکنم. یه تک زنجیره میزنم برای فاصله میام 3 پایه بلند دوباره توی فضای تک زنجیره میزنم. دوباره یه تک زنجیره میام این قسمت 3 تا پایه بلندم رو میبافم. دوباره یه تک زنجیره میام اینجا و 3 تا پایه بلند و تک زنجیره. به این شکل تا انتها ادامه میدم. خب ببینید به انتهای رج رسیدم. تک زنجیرم رو زدم. گفتم روی این تک زنجیره 1 پایه بلند، 2 پایه بلند و 1 2 روی سومی میام 1 بس میزنم. میام این داخل دوباره 1 بس میزنم. دوباره کار رو از اینجا شروع میکنم. 1 2 3 تا زنجیره دوباره 1 پایه بلند و 2 تا. این بار 2 تا زنجیره میزنم میام این قسمت و 3 پایه بلند رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میام این قسمت و 3 تا پایه بلند رو میبافم.
دوباره 2 تا زنجیره میام روی بعدی و 3 تا پایه بلند رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میام روی بعدی و 3 تا پایه بلند رو به این شکل میبافم. دوباره 2 تا زنجیره، به همین ترتیب تا انتهای رنج ادامه میدم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. میام 2 تا زنجیرم رو میزنم و میام به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. برای رنج بعد 1 2 3 معادل 1 پایه بلند میام برمیگردم اینجا 2 پایه دیگر رو میبافم که با این 3 زنجیره میشه 3 تا و حالا 2 تا زنجیره برای فاصله. میام تو این فضای 2 زنجیره و 3 تا پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میام 3 پایه بلند میبافم. دوباره 2 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند. دوباره 2 زنجیره. به همین ترتیب ادامه میدم. به این شکل. خب به انتهای رنج رسیدم. 2 تا زنجیره میزنم. میام اینجا دوباره 2 تا پایه بلند دیگه میبافم و با این 3 زنجیره میشه 3 تا پایه. به این شکل. در این رنج میام این قسمت دوباره یه بس میزنم. میخوام یه مقدار که کلوشتر بشه این بار 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 تا زنجیره و 3 تا پایه بلند دیگه میبافم که بشه 4 تا. 1 2 3 4. 2 تا زنجیره میام فضای 2 زنجیره و 4 تا پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره توی این فضای 2 زنجیره دوباره میام 4 تا پایه بلند میبافم. 2 3 و 4. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید این یه حالت کلوش پیدا کرد. رسیدم به انتهای کار. دوباره 2 تا زنجیره میزنم یا به سومین زنجیره بستم رو میزنم. برای رنج بعد 1 2 3 تا زنجیره برمیگردم اینجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم که بشه 4 تا و تکمیل بشه و حالا 2 تا زنجیره برای فاصله. میام تو این فضای 2 زنجیره 4 تا پایه بلند میبافم. 2 3 و 4. 2 تا زنجیره میام اینجا و دوباره 4 تا پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میام رو بعدی دوباره 4 تا پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره و ادامه میدم و این دو رنج دیگه تکرار میشه. به هر ارتفاعی که خواستید میتونید پایین این بلوز رو ببافید. پس من ادامه میدم. انتهای رنج رو باز بهتون نشون میدم و دوباره این دو رنج تکرار میشه. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. 2 تا زنجیره رو زدم. میام اینجا 3 تا پایه بلند رو میبافم و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره میخوام شروع کنم. میام اینجا بست میزنم. دوباره 3 تا زنجیره. دوباره 3 تا پایه با 3 تا زنجیره بشه 4 تا. 2 زنجیره. دوباره 4 پایه و به این شکل ادامه میدم تا هر ارتفاعی که خواستید و بعد اتصال میدید و